سلام به همگی، امیدوارم حالتون عالی باشه. اینجا ورکشاپه و امروز میخوایم یه تجربه نابی از تعمیر یه تلویزیون 75 اینچ سونی سری ایکس براتون بذاریم که ویدیوی خیلی جذابی داره که امیدوارم ازش لذت ببرید. اگر سوالی داشتید میتونید توی کامنت ها از همون بپرسید. پیشنهاد میکنم که ادامه ویدیو رو تا آخرش حتما ببینید. یه قابی داره که ما تصمیم گرفتیم اینو باز کنیم، بعد تلویزیون رو بذاریم روی اون میزی که اونجا داریم. چون ما میخواستیم بذاریم رو میز، اینجا رو دیگه دسترسی نداشتیم باز کنیم. الان بازش کردیم که بعدا به مشکل نخوریم. میذارم اینجا بعدش کردیم. خب بیارش بالا. باش پنل بالا باش اون طرفش. آها. اینو بیا اینوری بکنیم. بعد میشه. عجب. خب بری برو دیگه هول بده. ایمان بلنگو نه ها. دو تا جی بی ال گذاشتن توش. بیا عالی. به به مبارک باشه. شاخ دومات دیده شد. بریم دو نفری؟ بریم. خب یا خب این ور یه ذره گیره. دیگه بریم برای باز کردن چیزای دوره. بیا مرسی. رمزشم بگو.
حالا تا اینجا رو رسوندیم خدا رو شکر و میخوایم بکلایت های جایگزینش رو بزنیم. یکی از بهترین بکلایت های موجود در بازار، یکی نه قطعا بهترین بکلایت موجود در بازار. نگاه کنید بدون هیچ تغییری با کیفیت فوق العاده عالی. آخرش که تموم شد کیفیتش هم میبینید. این بکلایت ها 6 ماه هم گارانتی داره، پس مشتری با خیال راحت میتونه استفاده کنه. تصمیم بر این شد که اینو بزنیم اونجا نزدیک پنل، دستمون هم بیشتر باز باشه برای اینکه بتونیم پنل رو روش بخوریم. دکتر فنسو بیار. خب دو قفلش کن، قفلشو بزن. چی؟ بزن تصویر رو ببینیم. خاموش شد فکر کنم. اومد خاموش شد. خیلی نشد. 1 2 3 4 5 شد. اون بس نیست. ما این بستیم، بعد اومدیم زدیم دیدیم روشن نمیشه دیگه، یعنی روشن شد و همون ایراد داشت که یه طرف در واقع مشکل داشت. حالا اومدیم اینجا دیدیم که این کانکتور از اینجا به اینجا راه نمیده. این اولی و دومی سومی اوکی بود، این یکی راه نمیده. حالا میخوایم اینو یه سرش کنیم، یعنی لایمش کنیم اینجا و بعد بریم برای ادامه کار رو ببینیم داستان چی. حالا بقیه هم تست میکنیم بهتون میگیم. بعد از اینکه دوباره بازش کردیم و اونو درستش کردیم، حالا باید تستش کنیم کنترلش کجا. رسیدیم به اینجا که با وجود 3 بار باز کردن پنل مشکل توی
اون قسمت پیدا نشد که بعد دیدیم پاوره. بله اینجا اگر توجه کرده باشید این ستا ایراد دومش بود. ایراد دومه. بله نگاه کن اینا اینجا بعد اینا رو درست کنیم بریم تو کارش. خب حالا اینجا رو میبینید ساعت 10 شبه، ساعت نداریم که نشونتون بدیم و اینجا مقاومت هایی که پیدا کردیم میخوایم جایگزین کنیم. منتها مقاومت R220 که 2 اوم بود رو نداشتیم و به جاش میخوایم R330 بذاریم و روی دوتا درایوری که اینجا هست هر دوتا درایور رو شبیه به هم کنیم و 330 بذاریم. اینجوری دو طرف درایورها شبیه به هم میشن. فکر میکنیم مشکل کمتری احتمال وجودش هست. الان یه دونه باید کجا بذارم؟ میدونی کجا؟ اینجا. خالیه؟ آره خالیه. کجا؟ انتها نه دیگه، اول. آره 200 به جای 200. آره اشتباهی اول 200 زده بودیم که باید R220 میزدیم که حالا R220 پیدا نشد. همه بردار رو ریختیم بیرون اینجا. تو اینا گشتیم پیدا نشد ولی R330 دیگه آخرین گزینه ما بود. خب رسیده بودیم به این درایور که مشکل خورده بود و دهنمون رو سرویس کرد و چیزایی که تو این درایور خراب شده بود این دوتا ترانزیستور بود. اینجا یه تعداد SMD داشتیم که خراب شده بودن، اینجا بودن و این آیسی که متناظرش اینجا بود. یعنی این یه بخشی از درایور، در واقع یه بخشی از درایور، یه قسمت از بکلایت، اینم دقیقاً درایور اون طرف بکلایته که این آیسی عوض شد و این SMD ها و این دوتا ترانزیستور ها عوض شدن و این دیگه میبریمش که تستش کنیم. برای ما آرزوی موفقیت کنید. بکلایت روشن شد و خاموش هم نشد. درایورم با موفقیت تعمیر شد و الان داره اینجوری که میبینید نورش روشنه. میبینید یا نمیبینید؟ خب جسمم اینجاست. خب ببندیمش ببینیم که تصویر بشه صورته. نوبتی هم باشه نوبت دیدن پایان کار این تلویزیونه. به به چه کیفیت تصویری. کیفیت تصویرش واقعیتش میخوای خوبه ولی خیلی بگی برای تلویزیون ایران مناسب نیست. فیلم 4K 8K این چیزا باید توش داخلش دید. یعنی تلویزیون ایران نهایتش چیه آخه؟ خب نه شطرنجیه کلا، فیلم قدیمیه. ولی میخوام بهتون بگم که آقا آره خیلی بزرگ نخرید. آره این ردیفه. اینم پایان کارش. ایشالله که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. لایک و سابسکرایب میگن فراموشتون نشه. خدافظ.